خب عزیزان جان، با اپیزود بعدی از سری اروا در خدمتتونم. بحث ولیدیشن ها رو شروع میکنیم که فکر میکنم دیگه داره بس جالب و کاربردی تر میشه، چون کاربردی بودن خیلی مهمه واسه من. چون خب ولیدیشن تو جای مختلف میدونی یوزکیس های خوبی داشته باشه دیگه. بدیهی ترینش بحث ولیدیشنه که آقا یه دونه نتورک اروری که زدیم ساکسس یا فیلیر، یا اون اینپوت چیزی اینپوت تایپی که وارد شده ولیدیت هست یا نه، و این داستان ها دیگه. ولیدیشن میتونه یوز کیس های جالب خودش رو داشته باشه. البته اون نات نالش خیلی دوست داشتم، یه مدار باید بیشتر بهش مسلط بشم که بتونم توی کدهای خودم هم استفاده بکنم. اون نالیبیلیتی خیلی باحال هندل کرده رو. من اون قسم اون اپیزودی که داشتیم خوشم اومد. فکر کنم همین چیزش بود، نه وای نالیبیلیتی یا یادم نیست. حالا بگذاریم مهم نیست. خب در واقع ما اینجا بحث دومین ولیدیشن میخوایم بریم سمتش، تایپ ارورز از این داستان ها، که مثلا توی این کیس اومده not empty list البته داره. not empty list واسه کدوم لایبرریه؟ و output book که میگه که آقا ما میخوایم یه سری رول ها رو داشته باشیم. یکی این که تایتل نباید empty باشه. dot emptyش چیه؟ is not empty همچین فانکشن فکر کنم استرینگ داشت. بعد لیست آتور هم نباید empty باشن، یعنی بوک کلا تایتل و آتورش نباید empty باشه. البته آتور هم نباید نیمش empty باشه. We want to accumulate as many error as possible. accumulate جمع کردن انباشتن، متراکم کردن. تو accumulator فکر میکنم توی ترانزیستورا بود، خیلی آشناس کردم شواسم. خب اسمارت یه راهش فکر میکنم این بحث چیز بود دیگه، اسمارت کانستراکتورز، که مثلا میاد میگه که آقا در واقع این گونه یه دونه فان در واقع دیتا که از کانستراکتورش رو چیز میکنه، پرایوت کرد و از فانکشن استفاده میکنه واسه ساخته شدنش، در از که یه دونه با این ایدر میدر برمیره. جالب. این بیتی ایدر نه. خب میگه که آقا این فلان کلاس expose constructor so we cannot prevent from creating wrong value. One could introduce a require in the constructor but we prefer to use a typed error mechanism instance. require جالب بود، نمیدونستم. require فکر میکنم as require همچین چیزیه احتمالاً. A common pattern in this case to hide the constructor and provide a smart constructor. چون invoke همون حکم constructor رو داره دیگه در نهایت. حالا فکر کنم جلوتر ببینیمش. خب invoke operator رو به قولی override کرد که یه دونه فلان پوینتر بهتر نوشته که میگه آقا ببین این و این حالا ایدر زد سرش انشور کن که name is not empty باشه، وگرنه خیلی قشنگ بود. من خیلی لذت بردم، من واقعا عاشق این شدم. الان من این اسنیپ کد رو واسه خودم بذار کپی بکنم، اینو من باید استفاده بکنم. قشنگ کاربردی. داک باید اینطوری باشه دیگه آقا. داک اینطوری لایبرری می‌نویسین، داکش اینقدر خوشگل باشه و کاربردی. خب مثلا ببینید بس انیمیشن تا زمانی که گوگل اون کویک گایدش رو ننوشت من نرفتم سراغ انیمیشن و شما 6 ماه منتظر موندین تا ربکا بیاد. فکر کنم ربکا و همکاران عجیب توی مقالات میگن and it's all یا چیزی بیا اونو بنویسن که ما ادامه رو که شروعش بکنیم. که دیدی شروع کردیم و تقریبا تا جای خوبی هم پیش رفتیم و قشنگ اون داکیومنت های چیزش هم خوندیم. چون آقا یه کویک گاید 20 صاحب بذار دیگه که بتونیم توش بریم. ما رو یهو میندازن وسط اقیانوس بعد میگن پا بزن. تا چی من بزنم؟ بگذاریم. خب پس یه ایدر شد که انشور میکنه فلان. آره خیلی زیبا بود، من واقعا زیبا لذت بردم که وقتی آدر رو میسازی علل قاعده چی کانسپت نمبر 3 که میسازی علل قاعده ایرور هم ریترن میکنه دیگه. ولی خب مطمئن که یه آدر سالم
ساخته می شود. حالا جای اینکه کجا کار میکنم نشون بده خیلی خوب میشه. حالا okay, we are going to a similar approach for book. Note that empty author is a different type than before since we want to accumulate the index of the author. چون بوک تایتل میگیره. آتورزش یک لیستی از آتوره. اینم مهمه یادمون باشه. fail first versus accumulation. اینجا یه دونه اینترفیس بوک ولیدیشن ارور درست کرد که یه دونه یا در واقع تایتلش امپتیه که اروره از این جنسه، یا نو آتوره که در واقع لیستش خالیه. ولی ما دینا رو هم میتونیم دیتا، این همونطوری که این دیتا کلاسه، اینا رو هم میتونیم دیتا آبجکت بکنیم. هورا! خب empty author داستانش چیه؟ Note that empty author is a different type than before since we want to accumulate the index of the author. از جنس ارور هم هست. من نفهمیدم منظورش از این ارور چی بود، ولی خب بریم ادامه. که باز پرایوتش کرد. احتمالا این از فکر کنم توی چیز باشه، توی ارو باشه، تو که بوش میاد. خب تایتل میگیره و آتور که یک ایتربله، یعنی استرینگ، چون نیم داشت فکر میکنم آتور. آره نیم داشت، یعنی که چیز دیگه، لیست کالکشن هر کوفت زهرمار میتونه باشه، یه چیز ایتربل. البته بجز ست و اینا فکر کنم ست و مپ و اینا ایتربل نبودن، اونا کالکشن هم ایتربله. جالب، شک دارم. بخیر. آره خب یادم باشه یه هایراکی میخواستن یه دونه ویدیو بسازن توی پلیلیست کاتلین راجع به هایراکی آبجکت ها توی کاتلین. خیلی چون یکم فکر من مشغول کرده، ناتینگ و اینی و اینا رو قشنگ ببینیم و فلان. یونیت و نه یونیت که آره یونیت هم تایپ دیگه بگذاریم. خب ایتربل که خب اینو داریم. اینا خب بیان پیاده سازی چه شکلیه؟ میگه که آقا انشور کن که این این اوکی، این خیلی شفافه. و بعد میگه انشور نات نال کن authors to not empty list or not. اگر آتور خالی بود نال برگردون، که این بعد انشور میکنه نات نال نو آتورز رو در نهایت برمیگردونه که خودش هم این یکی اروره بود. امپتی تایتل اینا مثلا پسند ارور داشته باشن بهتر نیست؟ یکم خانویش. بریم ادامه. اینم زیبا بود، من واقعا لذت بردم. اصلا داره میتر کنه، داره ارو الان میتر کنه و عزیز دل من میشه. ولی در نهایت اون السهش میشه این و تودو رو میخواد چیکار بکنیم؟ باز این حرکت رو باید بزنیم مثل اینکه. خب this code has a problem though it only return one error even if there are two problem with the data of the book. گرفتی؟ یعنی خب آره فقط یا اینو برمیگردونه، یعنی این فیل بشه خب ارور برمیگردونه و تموم میشه. اگه دوتا ارور داشته باشیم چی؟ قشنگ بود، چون ممکنه ما مالتیپل ارور لاجیکال داشته باشیم، بیزنس لاجیکی. We would rather use a accumulator approach. We can give چون fail first منظورش همین بود، fail first versus accumulation. درست تلفظ میکنم؟ accumulate همچین چیزی. قشنگ بود، من بازم لذت بردم. نکن الان دیگه داره جذاب میشه. خب disregard to change the code. یکی اینکه آقا the result of is now non-empty list of problem و we need wrap different validation in zip or accumulate.
چه تغییراتی دادی؟ بذار ببینیم. ایدر کرد، آها نکن یا این فلانه یا این، ولی الان کرد نان امپتی لیست، یک لیستی از ارور یا بوک. بس این تغییر اصلیش بود. آتور که همونه، استرینگ و فلان. اوکی خب اوکی. بس یه تغییر اینجا داشتیم. حالا میگه که آقا ارورایی که ممکن رخ بده یا اینه، آها با کامام جدا میشه، تو پرانتز هم هست، یا انشور نات ناله. اینا دیگه کمی تو کد بنویسیم خوبه. من یادم باشه که آیدیا رو حداقل ستاپ بکنم که فکر کنم بتونیم بدون دردسر ایمپورتش بکنیم. آره البته دارم فکر میکنم تو کامپوز نیوز هم میتونیم بچپونیمش. باید ببینم که ولیدیشن کلا ما ولیدیشن نداریم، فقط گت میکنه میگه در نهایت اینکه سکسس باشه API یا فالس باشه یا همچین چیزی فکر کنم ولیدیشن نه، ولی خب اونم چک میکنم. ولی دیگه بریم تو کد دیگه. داکسترف خوندن دیگه لذت بخش کم کم دیگه نیست. آره مثلا دوستان قشنگ چیز بشه ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. خب اوکی بگذاریم. در نهایت آقا همین داستان ها، البته اینو فکر میکنم دوتا ارورای قبلیشه یا چیزای جدیدی نمیدونم، واسه این باید تو کد دید واقعا که در غیر این صورت میاد بوک رو ریترن میکنه دیگه. ولی خب تو دوی همچنان هست. The result has each argument of the result of each of the arguments of فلان یزمانه آها in the trailing lambda. بس هر کدوم آره دیگه هر کدوم فیلیر ها اینجا available میشن. In this case we are not using them. We have فلان for the list of author we still need to perform the convert from string to author. Okay. Arguments to zip فلان all but ولی دیگه این ارور رو اینجا برمیگرد. But all the lesson خب چشم‌هایم بزرگ علوی. next step حالا ما میخوایم اون آتوران بسازیم که دیگه تموم میشه. we need to run a smart constructor thus but at the same time we should accumulate any potential problem. Since the related author check will include this as part of the second validation. چون ما اونجا که گذاشتیم ولی خب حالا اینجا ما چیز بکنیم دیگه. اوکی خب بذار چون یک لیستی از آتور میگیره دیگه. خب چون بعد در نهایت میتونی اینو آتور نیل، حالا این که هیچ این خودشه. حالا اومد اینجا توی بلاک بعدی میخواد ولیدیت بکنه آتورها رو هم. map or accumulate authors with index. من واقعا این ایندکس رو نفهمیدم، راستش نفهمیدم. empty author ولی فلان آخه آتوره بعد میگه از جنس اینه. خب از جنس اروره. تو میگه که فلان دات ایندکس، حالا شد در ادامه ایندکس رو بگه، باید بگه یه کلیت نگاه بکنیم حداقل. بعد میگه آتور ایت چیه؟ همیشه ایت 20 ها خب با اسم استفاده بکنید که یک کسی داره مثلا داک میخونه بفهمه این ایت 20 ها چیه. همونطور که اینجا اینو رینیم کرد. یک از پرکتیس ها اینه که هیچ وقت از ایت استفاده نکنید، named بهش بدید، named استایل باشه. خب اگر آتور فلان خب ریکاور بکن، اگر چیز بود که یه امپتی آتور بده its.index. او فکر کنم اون لیست چیز رو این نات امپتی لیستش با ایندکس شبیه فوریچ هست، فوریچ ایندکست یه همچه چیزی که ایندکس داره با ایندکسش داره کال میکنه. ولی خب واقعا ایندکس چرا دقیقا نیازه؟ من اینو هنوز نفهمیدم که یه ایندکسی هم داد. اینکه کدوم آتور مشکل داره یه همچین چیزی فکر میکنم که در نهایت این حرکت رو زد. بعد میگه که خب ensure not null
to not empty list or null. اگر null شد یعنی داستان داریم. no authors رو اصلا کال میکنه، یعنی هیچ آتوری نیست. ولی ممکنه بعضی از آتورها سالم باشن، بعضی از آتورها سالم نباشن، چون ارورهای ما از جنس no آتور داریم. کلن آتوری در کار نیست. بذار should not empty the author name should not be empty. البته تو اونم propagate میشه دیگه. آره پس 2 تا کیس وجود داره واسه این قضیه. اوکی حالا بریم ببینیم این ایندکس های ما تو واسه من توضیح بده چوری بعد هندلش میکنی. چون بعد اگر چیز میزم شد اینطوری برمیاد. من خیلی دوستان جنسشون بدونم که نمیدونم، ولی خب اینا رو باید تو کد میافتیم. من اشتباه کردم، من اشتباه خودم رو میپذیرم. البته دیگه تا تموم میشه، ولی خب شاید اپیزود بعدی اینا رو توی کد دیدم، نمیدونم. ببینم که get your own error wrapper. خب اگه ببینیم اپیزود بعدی چه پرته اینو میبریم تو کد. خب this additional check is quite complex, so let's unwrap this. دقیقاً خیلی کامپلکس بود، موافقم بود. We use authors with index to create an iterable containing the value in the index in living is necessary to create the right empty error value. With map or accumulate, we state that we want to perform some validation over a collection of element, accumulate each possible error to call in return either with the wrong error type empty name instead of empty error. author کجا بود؟ author.فلان empty error آره error name instead of to transform this value we use the recover extension function. با recover اونو چیزش کرد، تبدیلش کرد به اون. Finally, we use .bind to embed the either into computation block. Essentially, every time you are using a value of type either inside an either or any other raise block, such a call is required. Okay, the result of the mapping is a list author that we can now use to create the final book. This value is available in this last lambda فلان. We could validate it author in the code above. Validated author فلان no author at all. Validation of map plus accumulate. Validation فلان. آها بالاخره 20 یه اسم گذاشت. خب من اینم میتونیم نیم بذاریم دیگه. recover map left bind eat dot کنم. من اعصاب من داره واقعا خرد میشود. آیدیا بیا بالا. البته من باید دیپندنسیش هم بدم، چون ببین این اپیزود تمام شد میتونی دیگه نبینی، ولی من الان کد واسه مهم شد. کجا رفت آیدیا؟ رفت اون یکی اسکرین. اوه چه سکسی شده آیدیا. آپدیتش کردم، جذاب لعنتی. اوه ببین اینجا رو گرادیانت انداختن. دانلود مالود فقط نکنه. اوه شت. آره دیگه نه یه بیل داشت. بیلش کو؟ داری دانلود میکنی؟ نکن. این یه دونه find run؟ نه ران هم که خبری نیست. build on. خب این ایده ما با شکست مواجه شد. این مثل اینکه باید دانلود مالود بکنه و داره میکنه. من اینطور که میبینم با آی پی ایران. آره اوپن جی دی که ناموسم دیگه این هم ما تحریم باشیم دیگه بریم بمیریم.
والا. خب بیخیال، این طول اون طول میکشه، در نهایت اون باید چیز بکنیم. خب پس در نهایت چی شد؟ گفت که آقا bind all این اینجا بودیم، نه سب کن. The one section can be written in several different ways, namely the wrapping, LDs, accumulate any. پس چی شد؟ مپ رو فلان کرد، نیم ایندکس کرد، آتور نم فلان، مپ لفت، empty author فلان. مپ لفتش خوشگل بود چون جای ریکاور گذاشت و بال شد empty author. ولی خب bind رو کال کرد. The first version used a variant of فلان which lives in rays and take the first hence the need to call .bind and raise automatically if any error it is found. Another way to write the code above is creating a list of either using map and then use bind all. خب چیکار کرد؟ اومد خود سر authors with index یه مپ زد، مپ که خب فکر کنم کاتلینیه، ایندکسش رو گرفت، مپ left داد bind all. این باز قشنگ تر بود، من اینو بیشتر دوست داشتم، کاتلینی تر بود، اینو نداشت، واسه همین یک کسی که کاتلین بلده اینو راحت‌تر میفهمه. من این سیگنیچر رو بیشتر دوست داشتم. همین دیگه. حالا نشد کد بزنیم، نشد اینا رو تست بکنیم، سعی میکنیم ان شاءالله ویدیو بعدی تستش بکنیم. اون بعد آیدیا رو اول ستاپش بکنم. لایک، دونیت، کامنت و هر گونه ساپورت گرم و بخش قلب ماست. تا اپیزود بعدی، بدرود.